اقبالی هنر، شکری استقلال و عزمی پیشوا، تا ثریا قیمتی مالی هنر. با دعای پیشوای معتبر، فخر دارد مردمی صاحب هنر. خوش آمدید پیشوای معظم ملت، نوروزتان مبارک. نهم اپریل اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در دهات واروخ شهر اسفره همچنین مرکز خدمترسانی نوروز را مورد استفاده قرار دادند. مرکز خدمترسانی نوروز از تهخانه و 2 آشیانه عبارت بوده در دایره دستگیری های همیشگی سرور دولت محترم امام علی رحمان در ارتباط به بخش خصوصی از جانب صاحبکار وطنی ضیاءالدین ذاکروف ساخته شده است. انشاءات مذکور در مساحت بیش از 360 متر مربع قامت افراخته است. بنیاد مرکز معاصر خدمترسانی در دایره آمادگی ها به جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و سالهای رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی عملی گردیده دارای کارگاه‌های قنادی و دوزندگی و مغازه فروش محصولات نیاز اول می باشد. در مغازه فروش مرکز خدمترسانی اساساً استحصالات کارخانه‌های صنعتی شهر اسفره که در اساس طلبات بین المللی با صفت بلند استحصال می گردند پیشنهاد ساکنان و مهمانان کرده می شوند. انشاءات در اساس طلبات موجوده با طرح معاصر ساخته شده برای ساکنان این گوشه دوردست مملکت خدمت می‌رساند. همچون صاحبکار منتداری خود را به اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان که با ما صاحبکاران شرایط خوبی کاری فراهم آوردند می‌رسانم. با نظر داشت آنکه امسال 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان جشن گرفته می شود، من همچون یک صاحبکار تصمیم گرفتم که برای تجلیل جشن بزرگ ملی مرکز خدمترسانی نوروز را ساخته و استفاده دهم. با اشتراک پیشوای معظم ملت افتتاح یافتن مرکز خدمترسانی باعث خرسندی خرد و بزرگ ساکنان دهه واروخ می باشد. در مرکز خدمترسانی 30 نفر زنان و دختران خانشین با جای کار دائمی و معاش خوب تأمین کرده شدند. در کارگاه قنادی بینای خوشتر و زمانوی 8 نفر جوان دختر دهات واروخ که قبلا خانشین بودند در شرایط بهتر به کار جلب گردیدند. در کارگاه شیرینی های گوناگون از جمله تارت، کلچقن و دیگر نمود محصولات در اساس طلبات موجوده با رعایت معیارهای پزندگی و کدبانوگی با صفت بلند آماده کرده می شود. کارگاه استحصالی با مقصد صاحب کسب نمودن زنان و دختران خانشین با شغل تامین نمودن آنها و بدین وسیله بهتر نمودن سطح و صفت زندگی اهالی دهات دوردست مملکت تأسیس داده شده است. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با جوان دختران صحبت صمیمی انجام داده اید به تدبیر اندیشی های همیشگی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت صاحب کسب و صاحب هنر نمودن زنان و بانوان منطقه های دوردست کشور یادآور شدند. اطلاع داده شد که آینده در کارگاه کورس‌های آموزشی نیز راه اندازی می‌گردد. کارگاه نوی دوزندگی در دهات واروخ شهر اسفره با دستگاه‌های معاصر دوزندگی تأمین می‌باشد. کارگاه که با هدف بلند برداشتن مقام زن در جامعه، فرا گرفتن دختران و بانوان خانه‌نشین دهات با شغل دائمی تشکیل گردیده است، در آن 20 نفر با کار دائمی تأمین شدند. در کارگاه دوزندگی سر و لباس مکتبی، لباس‌های ملی زنانه و دیگر اشیاء ضروری روزگار آماده کرده می‌شود. در دهه واروخ با اشتراک پیشوای ملت مرکز خدمترسانی نوروز افتتاح گردید که در آن 30 نفر به جای کار دائمی تامین گردیدند. سیخ دوزندگی که 20 نفر زنان و دختران خانشین را فرا میگیرد برای دوختن لباسهای زنانه، گلدوزی، یرمدوزی، جهازها برای نوخانه‌داران از جمله کرپه و کرپچه، بالشت‌ها، رویپوش بسترها و غیره مشغول می باشند. نقشه داریم در آینده طالب علمان دهات واروخ را با لباسهای دختی خودمان تامین نماییم. اینچنین زنان و دختران خانشین را به کار جلب کرده سطح زندگی آنها را بلند برداریم. تأسیس و به فعالیت پرداختن چنین کارگاه‌های دوزندگی در سالهای استقلال دولتی در دهات دوردست مملکت برابر مساعدت به صاحب کسب و صاحب هنر نمودن زنان و بانوان برای قانع نمودن طلبات اهالی مملکت با استحصالات خود زمینه فراهم آورده است. سرور دولت محترم امام علی رحمان ضمن شناسایی از گوشه نمایش لباس‌های استحصالی کارگاه دوزندگی مرکز خدمترسانی معاصر به اقدام صاحبکار وطنی بهای بلند داده
جهت ترغیب و تشویق هرچه بیشتر هنر و لباس ملی و جلب زنان و دختران به هنر و کسب آموزی به مسئولان دستور و سپارش‌های مشخص دادند. مینداری خودم و تمام زنهای خانشین را به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان میرسانیم و این کارگاه دوزندگی ما با جای کار تامین گشتیم. امروز ما چکن و چکندوزی، گلدوزی ها، لباسهای ملی را به پیش برده ایستاده ایم. در جماعت واروق چنین نمودهای چکن و چکندوزی سال 2018 سال هنرهای مردمی که شد، ما با این کسب پیشتر دقت جدی دادیم. کوشش می‌نماییم که در اساس فرمایش زنان واروق محصولات خود را آماده نموده به تمام ساکنانمان رسانیم. تاکید کردن به مورد است که طی سالهای اخیر دستگیری‌های همیشگی راهبریت عالی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان از صاحبکاران امکان داده است که در مرکز و دهات دوردست مملکت تعداد چنین بنا و انشاءات خوش‌طرح و زمانوی خدمت‌رسانی بیشتر گردد. تدبیرهای سازندگی و بنیادکاری در دهات واروق شهر اسفره با مقصد استقبال سزاوار از جشن 30 سالگی استقلال دولت جمهوری تاجیکستان با سرعت ادامه دارد و جهت فراهم آوردن شرایط خوب زیست زندگانی برای ساکنان این گوشه زیبا منظر مملکت تدبیرهای مهم عملی کرده می شود. رحمت جناب عالی معامله وکی همین کارگاه های تشکیل کردن با اون امروز همین کارخونه ها دعوت کردن. پدوزی دبیر قدیمی ها نمیان کتوزو در خانه با من حاضر اینجا تشکیل شد. روایتی کار اینجا بهتری. پدوزی همه وای قسم نقص همه در کار دختر و کیرنده آمده همینجا قسم یاد گیره. من منتاری خودم و کلی زنان دختران دهات واروق را و پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسانم. زیرا امروز با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان کارخانه دوزندگی ما افتتاح کردید که ما 20 نفر زنان و دختران خانشین در این کارگاه ما با جای کار و معاش خوب تأمین گردیدیم و در آینده روزگارمان را با این معاش خوب آباد می‌نماییم. در دهات مذکور برای در سطح بلند تجلیل نمودن جشن بزرگ ملی بنیاد تعمیر و نوسازی 48 انشاءات در ساحه‌های گوناگون به نقشه گرفته شده است که الکی 45 تای آن با تأسیس جایهای نو کاری برای ساکنان مورد بهره برداری قرار گرفته است. دهات واروق در سالهای استقلالیت دولتی در دایره وسط تدبیرهای آبادانی و سازندگی با پشتیبانی همه‌جانبه از سیاست بنیادکارانه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان خیلی آباد و زیبا گردیده است و صفت زندگی ساکنانش به مراتب بهتر گردیده است.